أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه نستغفره ونتوكل عليه. والحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. ثم الصلاة والسلام على البشير النظير والسراج المنير، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم مصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، ولا سيما على الثاني عشر الحجة المنتظر بقية الله روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من الآن إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صلوات. پروردگار عالم را یک دفعه باز شکر گزار شسته که مو شما را عظیم توفیق شاگردی مکتب اهل بیت علیهم السلام را فراهم کرد که من از این مکتب مو شاگرد مکتب تیار شده، روی بروی استادهای معنوی و الهی زانو بزنی و طبیعتاً از معرفی که از این مکتب نشر مشنه و پخش مشنه، از معرف دنیا و آخرت خورا سجاو کنی و دنیا و آخرت را منیشی کامیابی حاصل کنی. موضوع از مو ازدواج و اصولهای یک کامیاب ازدواجی زندگی بود که از مسلسل پس نه چند شاو در خدمت شما باز عرایض را پیش کرده رایی هستم. یک از موضوعات مهم که مو بیان کردی که بسیار ضروری است که زن و مرد باید متوجه از این موضوع باشه، او فرقهای از مختلف حواله ها بین زن و مرد است که هر چقدر زن و شوهر درباره از خصوصیات و فرقها آگاهی داشتک، آشنایی داشتک، مهارت داشتک و عبور داشتک بله از اطلاعات، امو قدر میتونه من زندگی ام زمینه خوشبختی را فراهم کنه. و هر چقدر انسان نسبت از این موضوعات شکار لا علمی باشه، شکار غفلت باشه، امو قدر میتونه لا علمی نسبت از این موضوعات زمینه بدبختی و زمینه یک غیر خوشگوار زندگی را فراهم کنه. خب موضوع مختلف حواله بعضی از فرقها را بیان کردی که زن و مرد منی خو چی فرقها داره، امو سلسله را مزید پیش مبری. فرقهای مهمی وجود داره که باید اونا را زن و شوهر خبر داشته باشه. یک از فرقهایی که بین زن و مرد وجود داره، البته من تا که دیروزم گفتم که فرقها مخصوص زن و شوهر نیست، این فرقهایی است که بین زن و مرد وجود داره. بین زن و مرد وجود داره. او زن میتونه خوار آدم باشه، او زن میتونه مادر آدم باشه. منیزون باید این مسائل را انسان چیکار کنه؟ مد نظر داشته باشه. اونجا می مسائل انسان را کمک منه. اونجا می مسائل انسان را کمک منه که انسان بتونه یک خوب رابطه داشته باشه. چون انسان در حساب تحقیقات 75% زندگی انسان در چی تیر مشنه؟ در رابطه ها تیر مشنه. این من یک 70 سال زندگی انسان 75% از زندگی انسان در رابطه تیر منه، در کمیونیکیشن تیر منه. خب بسیار کلان حصه زندگی انسان را
تشکیل میده این رابطه و کمیونیکیشن. اما تحقیقات ایرم نشان میده که از من تعدادی از انسان ها فقط 10% انسان ها است که میتونه خوب کمیونیکیت کنه و انسان هایی که خوب کمیونیکیشن سکیلز را بلد است، خوب میتونه کمیونیکیت کنه، هم در میدان بیزنس که است موفق است. علمو مختلف قسم بیزنسمن ها داره. بعضی بیزنسمن ها موفق است. مو خیال منی بیزنس یک کامیاب بیزنسمن او شخصی است که پیسه زیاد داشته باشه، اما تحقیقات نشان میده که یک کامیاب بیزنسمن اونی است که پیسه زیاد داشته باشه. اما اگر یک بیزنسمن خوب کمیونیکیشن سکیلز داشته باشه او میتونه که سرمایه کم بیزنس رو شروع کرده باشه، اما میتونه یک بیزنسمن بسیار موفق تیار شونه. پس کمیونیکیشن سکیلز بسیار مهم است. امروز من تربیت اولاد یک از خامیایی که از طرف والدین است، او خامی است که والدین نمیتونه خوب رابطه برقرار کنه که اولاد خوب، اما دودن بچه، دودن دوست، دودن جوان میتونه در آسانی بسیار خوب رابطه برقرار کنه. چرا؟ چون بلد است که چطور انسان باید کمیونیکیت کنه، چی شرایط و چی حالات باید مد نظر بگیره باشه خوب کمیونیکیشن. لہذا کمیونیکیشن اینقدر مهم است و من تعلیمات اسلام اگر باید تو کنی ما من از کمیونیکیشن که است پروردگار عالم و اهل بیت علیهم السلام خاص تاکیدات داره، خاص تاکیدات داره. شما تو خیلی موقع وقتی دو نفر میلاو مشنا باید چیکار کنه؟ سلام کنه. و هر کس که این سلام را ابتدایش کنه مو فقط از نگاه ثواب تو منی دیگه. مو مثلا هر کس سلام کنه 69 ثواب از مشنا، جواب دادنی والا که کار واجب داره انجام میده یک ثواب از نگاه ثواب تو منی. اما مت که ما گفتم یک چیز اگر من اسلام برش تاکید مشنا مطلب چی است که نه فقط زیاد ثواب داره بلکه همو قدر فایده داره. خب من یک کمیونیکیشن و من یک رابطه اجتماعی پروردگار عالم او کسی که سلام منه و زیادتر ثواب مبره. معنی ازی است که او آدم موفق تر است من کمیونیکیشن. بعضی آدم ها دیده کامنت آدمای پور است، خب وقتی میلاو میشه سلام نمونه، روز شنبه نمیده. این آدمای موفق نیه من کمیونیکیشن. این آدم ممکنه پیسه دار باشه، ممکنه صاحب شهرت باشه، اما خوب کمیونیکیشن سکیل بلد نیست. بلد امزو خاطر پروردگار عالم من مختلف مسائل اجتماعی مختلف تاکیدات داره. مثلا مگه باید وقت دو مؤمن میلاوشنا خوب مصافحه کنه، مصافحه هم دو انداز باشه که چی باشه؟ منیش بیزاری نباشه. بعض یار دیده او تر لٹ چنبه میده کردم یار مگدم فالتو کنزی آدم چنبه داد فول از زندگی بیزار میادم. اما بعضی ها واقعا این قدر منیم کمیونیکیشن سکیلز خو جاندار است که وقت انسان اول نه دفعه کچی میلاو شده، اما این قدر مهارت داره وقت انسان کچی میلاو مشنه د او انداز که دادم میلاو مشنه دادم مگه یار شاید مو کزی 50 سال کونه دوستی داره، امو قدر د خوش اسلوبی، امو قدر د بهترین انداز و خوبصورتی میلاو مشنه. عالم آدم هر کوالیتی داشته باشه، هر صفت داشته باشه، د دل آدم د مرحله اول شیرین و عزیز مشنه. چرا؟ چون خوب بلد است که چطور رابطه را قایم کنه، چطور رابطه را قایم کنه. حتی امی آدم فرض کو انسان میترسه واقعا انسان ای کوالیتی و ای خصوصیات را مد نظر بگیره. امی آواشی تایا یا برابر آواشی صحیح؟ ما درو چون مرکم آیسته میلاگه درو کم زیاد انرژی مصرف منم زور میزنم درو. یک صلوات بر محمد و علی محمد. اللهم صل علی محمد. خب مومنی روزمره زندگی خطوکین مثلا یک دکان موری دو دکان مد نظر بگیری، دو دکان پالو د پالو است، یک سامان داره، یک کوالیتی، یک کمپنی دو نمبریم نی اردویش یک چیز است، سیم تو سیم. یک دکاندار خوش اخلاقه، یک دکاندار بد اخلاقه. بد اخلاق 5 روپیه ارزانتر میده، خوش اخلاق 5 روپیه گرانتر میده. آدم تمایلی طرف از کی داره؟ طرف خوش اخلاق بره، طرف بد اخلاق. تمایل خوش اخلاق یار مگه پروا نداره، می 5 روپیه گرانتر میده، اما هم خوشی هم زو سامان زار نمونه بریدم کد اخلاقی بد خو، کدی قاش پیشنه پینډی خو، کدی بدتمیزی خو، کدی لهجه لبو لهجه بسیار عجیب و غریب خو زار نمونه سامانی که آدم میخره. آدم مگه یار ترجیح میده طرفی آدمی خوش اخلاق بره. پس کمیونیکیشن قدر مهم است که جذب مونه. اینال شما توخین کمیونیکیشن قدر مهم است که من بیزنس باقاعده کلان کمپنیا امنای کی بریز نه کمپنیش مهم است، امونایی که کمپنیایشی زود ترقی مونه و د بهترین انداز ترقی مونه اونا باقاعده سیشن ها میله بله سیلز مینای خو. امونایی که سودا مونه منی از کمپنی
پروداکت منیجر است یا مختلف شعبه های از او کمپانی را مد نظر میگیره، اونا رو باقاعده برش کلاس میگیره، اونا رو باقاعده یاد میده که شما چطور کدی کاستمر باید چطور کمیونیکیت کنین، کد کاستمر در کدام انداز گپ بزنین، وقتی کاستمر وارد میشه اکسپرشن فیس تو چیز رنگ باشه، اکسپرشن چهره تو چیز رنگ باشه، دانه دانه چیزها را اونا را یاد میده، دانه دانه چیزها را اونا را یاد میده. چرا؟ چون کمیونیکیشن باید هر چقدر این بوند مضبوط شونه بین دو نفر، چانسیز از اینکه آدم باید خریداری کنه چانسیز از زیادتر میشنه. اما امو قدر که اسلام تاکید کرده بلیزی، امو قدر که مختلف شعبه های دینی هم ده بلیزی تاکید کرده، مود از کمیونیکیشن امو قدر کمزور است، امو قدر ضعیف است، امو قدر ضعیف است. امزو خاطر چون من از کمیونیکیشن کمزور است مینگرنی ازدواجی زندگی های مهم از این حواله متاثر میشنه، نمیتونی خوب کمیونیکیت کنی، نمیتونی خوب رابطه برقرار کنی، نمیتونی خوب رابطه برقرار. لہذا از او خاطر همی صفات و ای کوالیتیز بسیار مهم است که مو بیتنی کدی زن خو، بیتنی کد مادر خو، بیتنی کد خواهر خو خوب رابطه برقرار کنی. بعض اوقات دیده مشنه یک مادر از اولاد شکایت داره، اولاد را اگر باید زندگی شتوه کنی مینگرنی اهل نماز است، اهل دینداری است، حرام خور نی است، بسیار از کوالیتیز خوب داره، اما مادر از چیشی نعلمونه؟ کمیونیکیشن سکیل را یاد نداره. مادرش یک گپ کی وقتی مگه ای یاد نداره که چطور کد مادر کمیونیکیت کنه، چطور کد مادر رابطه قایم کنه، از وجه تمامی خوبیایش یک طرف، اما از وجه یک امزی کمیونیکیشن سکیل یاد نداره مادرش نالان است و ممکن است این ناراضگی مادر چیکار کنه این آدم را من زندگیشی از طرف پروردگار عالم مشکلات گرفتار شده چون مادر ناراضی است. لہذا کمیونیکیشن این قدر مهم است. خب ما ماهرین نفسیات مگه منیز کمیونیکیشن منیز زن و مرد فرق وجود داره، منیز زن و مرد فرق وجود داره. اگر زن و مرد ای کمیونیکیشن مسئله شira و ای کوالیتی یک دیگه خور خبر داشته باشه منیش مشکلات پیش نمایه. اگر خبر نداشته باشه در بسیاری از جایا اینمی خبر نداشته مشکل ساز میشه، مسئله پیدا میشه. مثلا مگه مرتیکو وقتی کمیونیکیت مونه طریقه کمیونیکیشن چی؟ مؤثر کمیونیکیشن ذریعه چی مونه؟ ذریعه چی مخ کمیونیکیت مونه؟ وقتی مرد دو مرد میخواه منی گپ بزنه مرد فوکس شی و کمیونیکیشن چی وقتی قوی مشنه از کجا فهمیده مشنه که یاری دغم چی است؟ وقتی چیم ده چیم شونه کد آدم بعضی آدم این قدر واقعا خبر نداره مینالی نمفهمه یا چی مشکل داره تو درو که چی گپ میزنی ایسون توغ منه اوسون توغ منه طرف زمین توغ منه طرف موبایل خطو بابا ما درو که تو گپ میزنه تو باید طرف از ما توغ کنی. نه بی تفاوت است، بیخی از گپ انسان نمیگره چی کار منه بیزار منه. خب مرتیکو که چیم کمیونیکیت منه اما زنای رنگنی است. خب مرد وقتی که چیم کمیونیکیت منه توقع داره وقتی که زن خو گپ میزنه کد خوار خو گپ میزنه کد مادر خو گپ میزنه این توقع داره که او میرنگه کنه. مثلا که زن خو گپ میزنه زن چی ایگو کار نمونه مگه بوگی تو ما گوش منه داره مرد سوخته مشنه مگه یاری چی این چی کاره مادر که تو گپ میزنه تو باید طرف ما توخ کنی. این مسئله چرا بال میشه؟ ممکن امی د جنگ برسه قصه ازنه تو اهمیت نمیدی، تو به عزتی منی داره، تو خلاصه تا میزنی مرا تو کم میزنی گب از مرد تو اهمیت نمیدی. چرا؟ چون طرف ما توغ نمونی. این مرد خبر نداره که طریقه مؤثر کمیونیکیشن زن ذریعه چیم نیست. زن مؤثر کمیونیکیشن کد گوشایخ مونه لازم نیست زن طرف انسان توغ کنه و توجه. زن مختلف کارها را گفتم ایت تایم انجام میده اوشاو گفتم که زن ذهن چی و دماغش صلاحیت داره که مختلف کارها را ایت تایم انجام بده. زن اگر توغم نکد مرد باید ناراحت نشنه. چرا؟ مرد باید ناراحت نشنه. چرا؟ چون زن مؤثر کمیونیکیشن چی ذریعه گوش است، ذریعه چیمایش نیست. زن اگر گوش کد مرد باشه مرد باید مطمئن شونه که یاری درو گبهای از ما ضایع نمورد دیوال نمیلگه، دیوال نمیلگه هرچند درو توغ نمونه. ممکنه طرف تی وی درو توغ نه، ممکنه درو پیاز خیلی مونه، ممکنه درو آلو خیلی مونه، اما تو گب میزنی گوش اگر کد استو بود درو گفت گوش منم بس باور داشته باشه گوش زنام بس ماشاءالله هم رادار ورید دیزی دا میل را دورم گوار خلاصه کیش منوی تر چایتا دیروزم گفتم دیگه دا مختلف قسم آوازا گوش زنا بسیار چایت است. اونزو کنجک است اگریزه گو که شوک شوکنه گوش از نای صلاحیت داره که کش کنه موده که رادار بیرال جاز و میزایل و این چیزار کش منه گوش زنا. پس اگر زن گوش شکت شوهر بودگ امیرنگا مادر اگر گوش شکت اولاد بودگ یا امیرنگا خواهر گوش شکت بیرال بود گفتن ما گوش منم بس زن مرد باید ناراحت نشنه که تو درو طرف از ما توغ نمونی گب از مرا اهمیت
نمیده. چرا؟ چون ذریعه گوش خو کمیونیکیت مونه و مرد ذریعه چی کمیونیکیت مونه؟ ذریعه چیم. مرد ذریعه چیم کمیونیکیت مونه. اگر زن مینگرنه که بایی چیمی مرد طرفی زن است در چیمی گپ زدو بس بفهمه که مرد که است خلاصه کمیونیکیشن چی مضبوط است. اما اگر مرد چیم شی طرفی دیگه چیز است، طرف چی بیان میگه تو بگی ما گوش منم، زنا باید بفهمه که واقعا در گوش نمونه، چون گوش کدویزی و کمیونیکیشن از که چی است که چیم است. البته اینجا یک نکته بگم، ایتر نشنه که گبای از مرا زن و شوهر بر یک دیگه جنده تیار کنن صبح روز بس بگا اون تو حاجی آقا گفته بودی گوش نمونه در ما خبر بودم تو گوش نمونی دیگه جنده تیار نکنی، کوشش کنی چیکار کنی در یک بهترین انداز بخش کمیونیکیشن و برای فهم یک دیگه است، برای فهم یک دیگه است که مو یک دیگه خوره بفهمی که اینی آدم اینی خصوصیت داره، اینی زن اینی خصوصیت داره، مرد اینی خصوصیت داره. پس زنا ذریعه چی کمیونیکیت مونه؟ کمیونیکیشن موثر زنا در ذریعه گوش است و کمیونیکیشن موثر مردها در ذریعه چیم است. اگر مرد آی کانتکت داره بفهمو که طرف تو توجه داره. اگر زن گوش کد انسان است، انسان بفهمه که ای در توجهش است و گباره گوش مونه. لہذا فالتو مرتکا از بابت از اینکه زن طرف ما توغ نمونه گب ما توجه نمیده فالتو ناچاقیه را ایجاد نکنه. امی که گوش زن باشه امی کافی است و بفهمه که در ذریعه گوش خود رو مکمل و در بهترین انداز در گب مرد را گوش مونه. خب بعضی از دیگه خصوصیات که بین زن و مرد وجود داره، مرد را گفتم این کوالیتیز را پروردگار عالم امیرنگا انداخته از خاطر پرپزی که بخش زن و مرد است، پروردگار عالم این کوالیتیز را امیرنگا انداخته. مرد کوالیتیش چی است و بسیاری از دفعه از خاطر امزی مسئله پیدا میشنه، امزی از خاطر امزی کوالیتی. مرد مثلا منی یک کلان فوتو ریزه چیزا را نوتیس نمونه، ریزه چیزا را توجه نمونه طرفش. مرد طرفی همیشه توجهش طرفی کلان پیکچر است. مثلا مرد بچوی خوره گوجایش تا دخانه مورا صبح طرف دفتر رایه او خانم بچوی هم کجایه اینج دو منه نی امونج مگه روی برویش نه نی مگه ما اینج تا کمر را منی الماری تا شدم تا کمر را خلاصه الماری رو واس کدم نی اینج بچوی از مز نه لو فیغان و شر و شور که تو همیشه د سامانه از ما کار داره، تو همیشه سامانه از ما شور میدی، یک شر و شور را میندازنه. زن مجبور مشنه از آتش خانه بر شده بایا مرد را دراز رواز منم مگه نه بچوی تو یک دو نکته هم میزنم تو همیشه میرنگا کور استه نمینگرن. خب مرد سوختنش ندازی که زن مر کور گفته واقعا مرد میرنگا کور است که منی کلان پیکچر نمینگرن ریزه چیزا رو نوتیس نمونه اون کلان پیکچر را میگرن، کلان پیکچر را میگرن. خب این مسئله بسیار جایا مسئله ساز مشنه. مثلا زنم ده چیکار کرده؟ زنم ده دیده بعض اوقات مرتکو از بروک خانه مایا زنم تو چیکار کرده تمام روز، تو چیکار کرده تمام روز. ای واقعا این میرا کور است، ای یک بلوک چیزا رو منی خانه نمیگرنه. زن مایم زن دل چی خواسته امروز دکوریشن خانه رو بدلی کنه. این خب گلدانی اوردمنی گلدانی خب تازه گلایش ده. مرد مای خوالی بخشه مرد کرده دیگه، مرد بای بینگرنه گل رو بینگرنه کم خویش خوشحال شونه، کم خانه جمع جور است ای خوشحال شونه، یک نشاط پیدا شونه منیش، یک خلاصه جذبه خوب پیدا شونه د خانه کی مای. مرد مای امورنگا اوقات تلخش توجه نم ایزن پرسان ایگو فرق نمیگرنی تو نه نمگه ولا فرق نمیگرن. این زن چیکار ناراحت میشنه آنی مگه توجه نداره طرف خانه، تمام توجهش طرف بروه، تمام توجهش طرفی کار است. زن باید بفهمه این نمیفهمه، این نمیگرنه ریزه چین چیز را ریزه تب ایر باید چیکار کنی؟ ایر باید متوجه کراو کنی که تو ما امروز از خاطر است این گلدانی رشتو اینجی منی گلدانی از خاطری از تو اوردم منیش گلش ما اگر یه زبات تعریف نکد یخش که باید چپلی کویشون خلاص از خانه برش نه یک شاو نان دادنش نشه. صلوات بر محمد و علی محمد صلی علی محمد و علی محمد. چونی واقعا نمیگرنه، ای واقعا نمیگرنه. علی بیرال بعضی اولادای ریزم است باز پوینت های دیگر را اینجا گفته نمیتونه که خصوصی به هر حال من ازدواجی زندگی است. فرض کو زن نو کالا پوشیده، نو کالا پوشیده تازه خریده، توقع داره که شوهر باید چی کار کنه؟ خانه باید تعریف کنه او ماشاءالله چی زبردست کالا، چی خوب کالا پوشیده تو، چی
خوب معلوم میدی مرد مایا بے تفاوت یہ استادا الانتظار کی مرد تعریف کنه خود توقع پیدا میشه انتظار که بود توقع پیدا میشه که مرد تعریف کنه مرد بیچاره کور نمیگرنه ایره جزئی چیز را و ما میگرنه امور دیوالای اون خانه اون پنکای اون خالینه اون نالچه این کلان کلان چیزا را میگن ایش طرف از توجهش نمیگرنه که بایی امروز این کالای نو پوشیده این کالار ما اول ندفع دیدم البته مرتکوز والا فول ختمه مرتکوز والا فول نمیگرنه خوبی که ندید توجه نکد تعریف نکد زن چیکار میشه ناراحت میشه زن خود ناراحتش نکنه بسیاری از وقتها اینمزی وجه زن و مرد منشی ناراحتیا پیدا میشه ناراضگی پیدا میشه مگه تو طرف از ماش توجه نمیدی کارهای از منش نوتش نمونی طرف کارهای از منش دقتش نمونیش توجه نداره و این چیکار منه ای آیسته آیسته اینمی احساسی ازی که مرد طرف ما توجه نداره این زندگی را سرد منه این رابطه بین زن و شوهر چیکار منه پیکا کدم وره کمزور کدم وره وقتی زن بار بار خب این خبر نداره که آدم بیچاره نوتش نکده این خدا میرنگه خلق کده که ریزه ریزه چیزا را ایگنور کنه این تیار میته شده چون این خبر نداره این چیز خیال منه که زن مرد درو چیکار منه ایگنور منه اما اگر زن خبر داشته باشه این میرنگه کوره این باید چیکار کنی متوجه کراو کنی وقتی شوهر ما چی بگه بگه تو ما امروز نو کالا پاشتو نو کالا این چطور معلوم میده آن زوباد اگر مرد تعریف نکرد این حق داره ناراحت شونه اما اگر بغیر گفته و بغیر متوجه کراو کدو یا زو اگر این ناراحت میشنه این ناراحت ازی بیجا است ناراحت ازی بیجا است چرا چون پروردگار عالم مرد را میرنگا خلق کده که من کلان پیکچر ریزه ریزه چیزها را زیاد نوتیس نمونه من خانه گو تبدیلی میری مرد ما پرسان من خانه گو تبدیلی نم دیار شو تو من تبدیلی نمیگرنه واقعا نمیگرنه کچوشه زن باید ناراحت نشنه بگن ما اینی پوستر نیچ لکیده بود ما گرفتم بال کدم چیکار کدم جایش بدلی کدم امروز مثلا فلان از برو یک گلدانی را اردم درونی خانه اشتو این زن د ذریعه زی متوجه کراو کنه که ما انت ذوق دارم خلاصه ما ذوقی هستم انت خلاقیت دارم منی خانه انت چینجز میرم از بعد مرد که است واقعا باید چیکار کنه تعریف کنه که آن ماشاءالله بسیار خانه خوب معلوم میده چقدر تو دغمی خانه است چقدر تو دغمی ماحول خانه است که برای از خانه زحمت میکشی خواری منی اینا ایگوا گناه نداره خو چون مرتکو ازمو معمولا خیال نه ایگوا گناه داره از ایگوا نموگه از تعریف ها نمونه بسیار زیادم ثواب داره بسیار زیادم تاکید شده که انسان باید چیکار کنه مرد باید تعریفی خانواده خود تعریفی ذوق شی تعریفی صلاحیتای شی باید تعریف کنه این تعریف ها که البته این تعریف والا چپتر الگ چپتر ما پیش مو بیان منی که زن چیز رنگا خصوصیات داره پس یک از کوالیتیزی که مرد داره و یستا که من کلان پیکچر ریزه ریزه چیزها را نوتیس نمونه زن باید متوجه کراو کنه شد زن باید متوجه کراو کنه که فرض کو تو ما امروز اینی نو کالار پشتم تو ما در خانه مثلا امروز اینی نو کار را انجام دادم تا متوجه شونه و چمایشی متمرکز شونه بلیزو کارمی تا خود به خود ناراحت نشونه بعضی از دیگه خصوصیاتی که بین زن و مرد وجود داره این است که مرد نسبت به ټچ که است بدن چی و ټچ چی که است کم سنسیتیو است زنها نسبت به ټچ کدو و لمس کدو بدن چی دا برابر مردها زیاد سنسیتیو است خب اینمی مسئله بعض اوقات ناراحتی را پیدا منه مثلا زن شوهر است خوار و برار است یک دفعه میگن دختر جیغ کده پیش ای کوابیخ مایی که مر برار ما زده برار کوی کو مگه ما خالی انت کدوم شیرا یا مثلا ما یک بله پشت دوستای همیشه انت میزنم اما ای مگه پارتونه ای دروغ مگه ای میخوای مرد زیر چپ بایره میخوای سوخته بله از ما میخوای بابا مر چپ کنم زی خاطر دروغ مگه او زن واقعا دروغ نمگه این مردم د حساب از خود خصایه چون بد این همیشه دوستای خور میرنگا میزنه خب امیرنگا که یک بچه را تو میزنی او 1% اثر داره اون موقع یک اثر داره اگر دمزی طاقت تو زن را بزنی زن دا برابر از مرد که زیادتر اور فیلمونه زن دا برابر زیادتر اور فیلمونه این دختری که امداز برار خود شکایت منه دروغ نمگه برارش واقعی است زده این واقعی درد کده چرا چون بدنیازی از لحاظی ټچ کسته دا برابر مردها سنسیتیو است لہذا بچ کی چا وقت میخواین که خوار خوی گو دفعه مزاق کنین مزاق دیست والا چپلاق والا ایده باز بچه عادت درموم در ازگی ودی شانه یک دیگه خنجاگه زیر مکدی خب او زیر کو بچه خالی کمین تا منه شانه خور درد نمونه
اما دمزو مقدار تو اگر از دختر زیر کنی ممکنه اوگار شونه گریه شی برشونه. لہذا زی مزاقای دیست والا که زنها باید زیاد انجام نشنه، چی صورت خوار باشه، چی صورت زن باشه، چی صورت مادر باشه. بعضی عادتی هم زی مزاق دیست والا داره، چپلاغ زدو خلاص زیر کدو. بعضی دی بچکشا چنبا میدک دیست یک دیخ زیر از خوار خواه میرنگا زیر منه اون مینگرنی جیخ شی برونه. یا ممکنه که خانوم خیلی دفعه چنبا بیده دیست چی بگیره زیر کنه. او مگه تو پاچار حال شروع کردی بریز ما چیکار کردم یا قطره کو زیر کردم او د حساب است یا قطره یا ما د حساب خانوم یا قطره دا برابر کو او مقدر شره فیلمونه و مقدر شده فیلمونه. خب امی چیز را شما توقع کن من تربیت اولاد چقدر مؤثر است، خصوصا برای دخترها، خصوصا برای دخترها. اسلام میگه مادر پدر از لحاظ محبت و نوازش زنها را و دخترها را باید اولویت قرار بده. دخترها را اولویت قرار بده. دخترها را زیاد ناز بده، دخترها را زیاد محبت کنه. یک بچه را تو اگر ماچو هم نکنی برای بچهش فرق نمفته. تو رویش مثلا بابا بچه خود رویش ماچو منه، ماچو کنه بهتره، نکنم چندانی فرق نمفته. اما دختر را باید خصوصی ماچو کنه والدین. چرا؟ چونی مادر پدر کی وقتی دختر را ماچو منه چون از لحاظ ټچ زیاد سنسیتیو است و بله وجود ازو این محبت زیاد تاثیر داره نسبت د بچه کده، زیاد تاثیر داره نسبت د بچه کده. امزو خاطر دخترو را مگه خصوصا دخترو را باید دست خو بلش بال نکنین. بعضی است واقعا قدر به احساس دختروی خود چپ منه، چپلاق میز نداره رویشینه، چپلاق میز چپ منه شینا. اینا واقعا زیاد سنسیتیو است، زیاد حساس است. امیر انگا بعضی شوهرها واقعا قدر خدا را معلوم مو بعضی آدمان وقتی میشنوی چیز رنگ انسان ها است ولی زن دست خو بال منه. این مثال های زیاد واقعا وجود داره. امروز شما تو یک از موضوعات مهم من دنیا موضوعی چی است؟ دومستیک وایلنس است، ظلم هایی که من خانه مشنه، مردی که از ناجایز از طاقت خو و قدرت خو غلط استفاده منه، زنها را چپ منه، زنها را زیر ظلم و تشدد قرار میده. اینا واقعا بسیار کلان ظلم است، بسیار خطرناک است. اسلام بسیار زیاد مذمت کرده، اسلام بسیار زیاد مذمت کرده که مرد وایه بله یک زنی که پورا زندگی خوریله کده، پورا خانواده خوریله کده، بایا بله زی شوهر تکیه کدام ده خانه شوهر خو، اما این شوهر می قدر واقعا به حس و به احساس و به ضمیر انسان است که دست خو بله زن خو بال منه. یک مرد واقعا اگر دست خو بله زن خو بال کنه، دست خو بله خوار خو بال کنه، واقعا از غیرت میرت خبری نیه، از احساس و انسانیت خبری نیست. چون واقعا زن را پروردگار عالم لطیف تیار کرده، زن را پروردگار عالم لطیف تیار کرده. خاطر چی؟ چون زن مقصد زندگیش یک چیز دیگه است. مرد آن قوی است، مرد زیاد چون دبرو باید بور زحمت بکشه، دبرو باید بور بله زمین تا بور بله دبرو بور بله پشت خو کچا کچا گونیار بال کنه، بدن زیاد بله زی فرق نمفته. اما زن نازک است، زن بدن چی حساس است. اونج باید واقعا انسان خصوصی رعایت کنه. بعض اوقات ممکن هم زی مزاق دیس والا کده من میزنه زن خوره میزنه گم تا عادت داره اما که دوستای ممکن همی واقعا د طلاق برسن مستر، د طلاق برسن مستر. لذا انسان از اوله مواظبت کنه که متوجه باشه که زن بدن چی زیاد سنسیتیو است و امور انگه د اظهار محبت هم د اظهار محبت هم کسته. بدن ازور پروردگار عالم چون ضرورتی محبت را داره، ضرورت نوازش را داره، ضرورت توجه را داره، پروردگار عالم بدن زن را امیرنگ خلق کرده، امیرنگ که البته بعضی گواهی خصوصیشی به حال دم در کلاس‌ها دیسکس من مجالس دیسکس نمیشم. خب بعضی فرق‌های به حال مختصر دیگر هم بیان کردم. مثلا زنا سنسورهای زبان چی که است منیش مختلف سنسورها داره از لحاظ مزه. زنها از لحاظ شیرینی سنسورهایش زیاد اکتیو است، از مرتکو از لحاظ نمکینی و تندی که است زیاد اکتیو است. امزو خاطر بسیار از اوقات چی مشنه، بسیار از اوقات زن منی دیگه که است نیمک میندازه خود چی مزه منه د حساب از روست است. اما مو دیگ روی بروی مرد کی مایا مرد چیه اعتراض میگره و وای مگه تو یه وقت نیمک ازر صحیح نندختی ولو به زو بیچاره قصور نه او د حسابی تیس خود چون سنسورهای تندی و نمکینی ازو کم حساس است و در مطابق از خود صحیح انداخته، برای زو فول نرمال است، برای زو فول نرمال است. اما برای مرد که است کم است، کم مثلا مگه یار نیمک ازی کم مرچی کم است.
زنا شما توخین معمولا چای را از مرتیکو کده پیکا مخوره. مثلا این یک گلاس یا یک مگ چای که باشه اگر مرد 2 قاشق بوره میندازن معمولا زنا چند قاشق میندازن؟ نیم قاشق میندازن. چرا؟ چون سنسورای شیرینی زیاد حساسه، اینا شیرینی زیاد فیلمونه نسبت به مرتیکو. دیگه از خاطر هم یک ریزه فرق ممکنه بعض اوقات یک ناراحتی بین زن و شوهر پیداش. خب شوهر د ذهن خبیله کاری زیوان از میرنگ است سنسورای تست زیرا پروردگاری عالم میرنگ خلق کی نسبت د کم حساس است. وقت یک قطره نمک میندازن این خیال مون نمک برابر است، اما از تو چون زیاد حساس است تو میگن نکاری نه این نمک کم است، نمک احساسی کمیشی مون انسان. خب بعضی از دیگه فرق هایی که بین زن و شوهر است اینا بسیار کاربردی نکته است، بسیار ضروری است واقعا اگر زن و شوهر امیر نکته را دقت نکنه. خواهرای عزیز که گاز مرد را گوش من متوجه باشین. مرتیکو من بازار رفت و خریداری کم حوصله نداره. اینمی وجه بعض اوقات چیکار میشنه باعث ناراحتی بین زن و شوهر میشنه. زن گیلا منه ما یک خونجگریر میندازم هر دفعه که تو بازار موری میرنگه جلدی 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 منی مور صحیح خریداری کدوش نمیلی. د جلدی جلدی اون یک بلوک سامان زیاد مرف. د جلدی جلدی چیکار شده؟ د جلدی جلدی که است؟ مثلا فلان چیز رو مو غلط بال کده وردی، نقلی بال کده وردی. خب مرتیکو میرنگه است کلن مرتیکو باقاعده کلیپ تیار شده خریداری زنار نشان میده. من یک آدم را زن را در شگو سنسر فیت مونه کیمرا ماشینا لگیده که چکرزدوی زن را نوٹ کنه. باقاعده نقشه تیار مونه. زن میخوای بوره ایگو چیز بخره. من یک دکان که انتر مشنه یا من مثلا ایگو استور که انتر مشنه دانه پیش یار آیتم روک مشنه توغ منه بس پیش مورا بس انت چکر میده کیلو کجاگو ایسو نوسو نزی کنجک دو کنجک ازو کنجک دو اونجی تمامی گوشه ها و تمامی یک دانه چیزها را چکر میزنه. آخرش هم مگه خوش من آمد قرار به غیر خریداری بور مشنه. اما از مرد وقتی ریسرچ کرد مرد از من دکان انتر مشنه سیده دمزو جای کم سامان اشته مور بال کده واپس میره ولی کاونتر حساب کده بور مشنه. خب ماهرین نفسیات مرتیکو حوصله نداره. خب زنا حوصلهش زیاده میخواد بیگشته میخواد چکر بزنه. خب اینمی فرق بین زن و مرد بعض وقت ناراحتی ایجاد. خب برای اینکه ناراحتی ایجاد نشنه مشخص باشه. زن بگه نگه که بازار بوری و بازار از سر لیاقت بازار شروع میشه تا آخر لیاقت بازار کل چی بازار. امی که زن بگه بوری بازار حوصله مرد دم مرحله اول چیکار میشه او وای د زین ازی بازار چی مایا از اول لیاقت بازار تا آخر لیاقت بازار. ایم د مرحله اول حوصله ازی پس میشه که یار الکیق زنها بگه بی بازار رفتنی د دو دکان رفتنی د منیم زی دو دکان منی یک گنټه کارا را ختم کده مای چی کار منی د اختتام میرسنه و منی یک گنټه واپس مای. خب وقتی از اول مشخص بشه که کدام دکان رفتنی است چی گرفتنی است چی زوردنی است از کدام دکان گرفتنی است بعضی اینج مرتیکو کم میگن. خب یک گنټه پروا نداره یک گنټه کم دندان بله جگر میله تحمل منه هم زن خوشحال و هم مرد خوشحال و ناراحتی هم پیش نمایه. پس زنها بفهمه که به این مرتیکو کلا نمیتره دانه دونه اگر پیدا شنه البته پیدا مشنه دانه دونه که حوصله‌اش زیاده از زنها که زیاد بازار چکر میزنه است دانه دونه. اما اکثر مرتیکو چطوره؟ اکثر مرتیکو میرنگ است که زیاد حوصله چکر زدور نداره در بازار در دکانه مور فیکس هم سامان گرفته مایا. اما زن دیگه لحاظا برای که مسائل پیش نیا زنها از اول مشخص کنه که اینی دکانه اینی سه دکانه از سه دکان اینی سامانار گرفتنی زیاد ما تو را چال نمیدم و زیاد تو را زحمت نمیدم. بعض یک صلوات بخوان بر محمد و آل محمد. بعض از فرقهای بسیار مهم دیگه که میتونه هم واقعا زندگی ساز باشه هم زندگی خراب کن باشه اینی فرق است. خب مرد وقتی یک کس را که ازدواج منه بیرال اگر فرد مناسب باشه زیاد جنجال نداشته باشه زیاد مسائل نداشته باشه بیرحال شوهر زن خور خوش داره زنم شوهر خور خوش داره. خب این خوش داشتو اردوش علم غیب نداره. علم غیب نداره زن که از دل شوهر خبرش نه که مر خوش داره یا نداره. شوهر هم میرنگه علم غیب نداره که خبرش نه زن مر خوش داره یا نداره.
ای خوش داشتور و ای محبت را در ذریعه مختلف طریقه باید چیکار شونه؟ فهمنده شونه. خواهرا گبر گوش کنه اینجی. خواهرا متوجه باشه که وقتی یک مرد میخواه اظهار محبت کنه، مرد در ذریعه چی اظهار محبت منه؟ در ذریعه تحفه. یک تحفه خریدم میره، یک گل خریدم میره. در ذریعه خریدو، در ذریعه تحفه، در ذریعه یک گیفت شوهر اظهار محبت منه. اما زن چی خاصیت داره؟ زن چی میخواه؟ زن که است در ذریعه بیان احساسات اظهار محبت مونه و اظهار محبت میخواه. خب عالی اردو فرق داره. زن چون خبر نداره که مرد طریقه اظهار محبت چی؟ گیفت است. بعض یار دیده بعض اوقات 15 سال زندگی مونه، 20 سال زندگی مونه، مگه تو یک روز در غم من نشدی. شوهر مگه تو یک روز در غم من نشدی. خب شوهر مگه سر خود دیوالا میز نه خانواد مگه چیزی انو بون که داشتم تمام روز یا ولیس تو تلا میخریدم یا برید سندل میخریدم یا برید کالا میخریدم، چیزی که داشتم برای تو خرج کردم. بازم توی قدر ناشکر انسان هستی که مگه تو یک روز در غم من نشدی. او واقعا در حساب از خود خصی مگه او که مگه در غم من نشده معنای در غم بوده ازو چی هست؟ که تو یک روز عمده ششته کد از ما اظهار نکده، نگفته انی احبک. رسول خدا مگه وقتی که شوهر زن خور بگه انی احبک، ما تو را دوست دارم. ما واقعا از این جمله ها کم از لحاظ شرم و حیا بعض اوقات از اهل بیت کم پیشتر موری شرم و حیا دار میشن. دیگه معمولا زن و شوهر پیش اولادا نموگه یک دیگه که یک دیگه اظهار محبت نمونه. شوهر وقتی اولاد چی باشه مادر اولادتر نموگه ما تو خوش دارم، تو دوست دارم، صدقه تو شنم، فدای تو شنم. از این که بعد دیگه نموگه شرم محسوس منی. این شرم ها غلط است. این شرم های بیجا اونچه که واقعا باید شرم محسوس کنی اون شرم محسوس نمونی. اونچه که واقعا باید شرم بخوری که نامحرم وقتی یک انسان مگه تو دوست دارم، اونچه که باید شرم بخوری کار نکنی این کار را انجام میدی. اما اونچه که پروردگار عالم مگه تو باید بگی یک بابا باید پیش اولادای خود نسبت به مادرشی اظهار محبت و اظهار احترام کنه. باید کنه. این اولاد از کجا یاد میگیره؟ این اولاد از مادر پدر یاد میگیره. چرا امروز زن و شوهر همانش زندگیش نه سرد است؟ چون اینا یک روز ای کبابیخ ندیده که روی بروز اولاد اظهار محبت کرده باشه، اظهار احترام کرده باشه، اظهار بزرگواری کرده باشه، گفته باشه ما تو دوست دارم، جان ما فدای تو، قربان تو شنم. امام علی علیه السلام روی بروی اولادای حضرت زهرا سلام الله علیها میگفت فدای تو شنم، قربان تو شنم، جان علی فدای زهرا. اما موها عزیز. خب زن توسط چی میخواه محبت شونه؟ زن میخواه که مرد در ذریعه الفاظ اظهار کنه. شما هیچ چیز نیرین، مرد کوئی چیز برای زن نبره، هیچ گیفتی نبره. اما فرض کو برثدے شی است، روز تولد چی است، بایا کنار شی بیشنا خدا تو 100 سال زندگی بده، تو منی زندگی از من رونق آورده، تو زندگی از من آورده شیرین کرده، تو زندگی از من ده خوبصورت کرده. باور کن از کلان کلان قیمتی سونه ها کده این جمله ها تاثیرش زیادتر است. بله قلب زن اثر منه. تحفه ممکن زن بوبشه صبح روز باشه یک مشکل باید یک سختی باید تلا را سودا کنه، اما این گباه هیچ وقت رسول خدا مگه. رسول خدا مگه وقتی یک شوهر مای پیش زن خو میشنه اظهار محبت منه، احساسات خود در ذریعه الفاظ نشان میده، احساسات خود در ذریعه الفاظ بروز میده. میرسندن تا زن را. یک دفعه شوهر باید زن را بگه ما تو دوست دارم، تو زندگی از من شیرین کردی، تو زندگی از من لذت بخش کردی، زندگی از من بغیر از تو تاریک است. این که تا قیامت را از دل زن بر نمیشنه. این قدر زندگی را شیرین مونه، این قدر زندگی را خوبصورت مونه. چرا امروز زندگی ها مشکل ساز شده؟ چرا زندگی ها؟ چون از این گبها منشینی است. از این گبها خصوصا شاید ممکنه در شروع باشه، اما وقتی صاحب اولاد شد، اولادها کم کلان شد، دیگه از این گبها به کلی از بین موره. این گبها کلی دیگه از بین موره. مثلا نوکری والا یا یک آدم در نوکری موره، واقعا ریزه ریزه چیزها زندگی را شیرین منه. باور کن شیرینی زندگی در کروڑپتی بودن نیه. زندگی شیرینی زندگی در توفه های کلان کلان نیست. شیرینی زندگی در امزی ریزه ریزه چیز است. امتحان کن شیره، امتحان کن. مثلا سر کار مرو شوهر از روز غولی کار خو مثلا 5 گنٹه ای آدم کار مرو، ٹیچر 5 گنٹه مرو، مثلا یاد بینک کار مرو 8 گنٹه مرو. در غولی روز یک دفعه خانوم خور میسیج کنه تو را دوست دارم،
تو رو خوش دارم. اگه میخواز مسیج ده زیاد دور دراز مسیجم نمیخوای، تو البیا کانی لیلا مجنون شروع کرد، تو قصه هم نمیخوای، یک الکا مسیج کو تو را دوست دارم، برای تو دیق شدم. دل زن را باور کن قدر کو کلان مونه. دل زن را نسبت به زندگی بسیار زیاد که است جذب زندگی مونه. او میگن که واقعا شوهر قدردانی وجود چی است. امروز اگر بسیار از زنها نسبت به شوهر دل سرد مشنه، وجهش چیه؟ وجهش است که زن محسوس مونه که شوهر قدردان منیه. ما زندگی خوری لکدم، ما خانه خوری لکدم، ما ای کبابی خوری لکدم. اونایی که مرد دنیا آورده بود، اونایی که خون جگر خورد مر کلان کرد، ما تمام یزوری لکدم برای یک فرد و این فرد هم متوجه از منیه. این فرد هم توجه نمیده طرفی از من. این فرد هم اهمیت و ارزش قائل نیه، با وجود تمام قربانی از من هیچ ارزش قائل نیست. هو وقتی زن 1 سال 2 سال 3 سال 10 سال این چیز را فیل کنه، از زندگی دل سرد مشنه. باور کن امروز بسیار از زن و شوهرها دل سرد زندگی تیر مونه. منی زندگی او بوند که باید باشه، او کشیشی که باید باشه نیست. بسیاری از خاطر اولادهای خود مجبوری زندگی تیر مونه، در مجبوری زندگی تیر مونه. این واقعا اگر یک فرصتی باشه که زن را موقع ملاو شونه که تو کدام زی آدم ازدواج مونی یا نمونی، بعضی از زن هم نمو که زی آدم ازدواج نمونی، این چیز را نشان میده. خوالو اگر کدام زی آدم تیر مونه مطلبش اینه که خوش است، مطلبش اینه که برای زندگی راضی است. بعضی ها گفتم موسازه و میسازه، مگر زو کدا کال بور بدبخت شونی پسی آخر عمر بیا پروانه داره بیسوز و بیساز. اما اگر واقعا شنار فرصت ملاو شونه که کدام زی آدم تو دوباره ازدواج مونی یا نمونی، بسیاری نمونه ازدواج، بسیاری نمونه ازدواج. خب چرا نمونه؟ از خاطر همزی ریزه ریزه کوتاهی های از ما. اما اگر می مرد هر روز اظهار محبت کنه، اظهار احساسات خور ابراز کنه، امیرنگا نسبت ده دختر، امیرنگا نسبت ده دختر اسلام مای مگه تو از برو مای کدا اولادای خملاو مشی دختر خور بچه خور توجه ندادی هم فرق نداره، اما دختر حتما توجه بدی، چون دختر از این حواله حساس است. دختر از این حواله حساس است. یگو چیز از برو اگر برای بچه میری بچه تو ریزه است، حتما برای دختر بیرو. برای بچه ریزه خور نوردی، برای دختر خو بیرو. چرا؟ دخترو از این حواله حساس است. بار بار محبت بدی دختر، بار بار کوی کو دیدی از بس که دخترو از این حواله حساس است. یک دختر از ریزگی این بچه دغمش نیه، بابای نین شیشتا بچه اونجوری مور تیرمش اون سنور از اونجوری تیرمش اون سنور از اونجوری مور اون دختر از این چه مور مای پیش بابیخ پړق یک ماچو من بابیخ از اون نم مای فورا مای بابیخ یک ماچو من. چرا؟ چون دخترو ذاتا نمیرنگ است. خودون چی محبت منه این ماچو چیز را نشان میده کی کد بابیخ بسیار زیاد لگاو داره، کد مادر خو بسیار زیاد لگاو داره. اما بچکچا از والا چندانی خرانچ کامنتر خشین است گفته ایرانیا ده غمش نیست، چون مرد مورنگا تیار شده. اما دختر فرق منه، دختر فرق منه. امین انگار انسان نسبت ده خوار خو نسبت بعضی آدم و بعضی خوار و برارار میگرنه واقعا رشک انسان مایه که اینا چقدر منی خو ای بوند از اینا مضبوط است. چرا؟ چون این زیرنگا ده غم یک دیگه خسته. ممکنه گور نگفته باشه، بعضی از ذاتا نمیرنگ است، متوجه است، متوجه است. خوار خو محبت میده، خوار خو توجه منه، خوار خو بار بار میگه ما تو دوست دارم، ما که دست هستم، ما بیکاپ تو هستم، ما پشتوانه تو هستم. بوند از نام مضبوط. امیرنگا من زن و شوهر، امیرنگا اولاد نسبت به مادر، امیرنگا اولاد نسبت به مادر. برای چی میگه؟ واقعا عجیب است چقدر فدای از اسلام، چقدر باریکی‌ها را اسلام نے احکامات چی متوجه انسان هست. میگه اگر یک اولاد باید پیشانی مادر را ماچو کنه گناهایش بخشیده میشنه. خب این مادرم زنه دیگه، هرچند مادر خود زنه. امی اظهار محبت را اگر اولاد کنه برکات میره اظهار محبت نسبت به مادر. باید پیشانیش ماچو کنه، از هر رات تیر میشه دیس چیر ماچو کنه، باید لازم بیشتر دیس چیر زیر کنه، پایش زیر کنه. اینا واقعا برکات میره. امروز بعضی از جوانها اگر زندگیش بی برکت است چون اینزی امور غافل است. مادر است اگر محبتی شوهر را دکار داره، اگر محبتی مادر پدر خود دکار داره، این امور انگا محبتی اولاد خورم دکار داره. اولاد چم باید چیکار کنه؟ اظهار محبت کنه نسبت به مادر خو، نسبت به پدر خو. بیرال پدر باز گفتم یک جنبه مردانگی داره، اما مادر خصوصا زیاد از والا
حساس است. لہذا اگر واقعا ریزه نکات را ما رعایت کنیم، متوجه باشی، هم زندگی کد مادر پدر شیرین مشنه، هم واقعا برکات الهی من زندگی انسان که است شامل حال انسان مشنه، هم زندگی ازدواجی هم کد خوار و برار زندگی چیکار مشنه؟ لذت بخش مشنه و شیرین مشنه. اگر امروز من زندگی بے برکتی هم ده، من روابط بے برکتی هم ده، یک برار کد خوار خو هفته ماها گپ نمیزنه، خوبی بے برکتی میره من زندگی انسان. صله رحم کدو خصوصا هم کدی نزدیکان هم کد خوار کد برار اینا واقعا بسیار تأثیر داره. رحمت های الهی دروازه‌اش وازبند علمی چیز همونه. یک برار ماها کد خوار گپ نمیزنه، یا خوار ماها کد برار گپ نمیزنه. اینا برکات زندگی را ختم مونه. اما اگر می ریزه نکات کی تای نظر منمای رعایت چونه واقعا برکات را میره من زندگی انسان با برکت منه، زندگی انسان را پر از رحمت های الهی منه. لذا ما کوشش کنی که بهر حال می ریزه نکات رعایت کنی تا بتونی زندگی کسته لذت بخش کنی و زندگی شیرین شونه. خب یک آخری نکته را گفته زحمت های شما را تمام. یک صلوات بر محمد و آل محمد. خب یک از خصوصیاتی که مرد داره، خصوصا این نکته ها را خواهرها ضرور گوش کنه. یک از خصوصیاتی که مرد داره، مرد را پروردگار عالم ذاتن و رنگ خلق ده که مرد میخواه احساس قدرت کنه من خانه. مرد میخواه وقتی من خانه زندگی منه، مرد میخواه احساس قدرت و بالادستی و سرپرستی را، این احساس را باید من وجود چه زنده باشه. اگر مرد بینگرنه ایگو رنگه ای احساس درو ضربه مخره، ای احساس درو تازه دمشنه، ای زندگی را بدبخت منه، زندگی را منیشی تلخی میره. لہذا زنها باید چیکار کنه؟ زنها باید متوجه باشه، زنها باید کوشش کنه او رنگه کد مرد برخورد کنه که هم احساس قدرت ازو و احساس سرپرستی ازو ضربه نخره. امزو خاطر قرآن هم مگه الرجال قوامون علی النساء. مرتکو بله زنها یک بالادستی داره. بالادستی در ازی سنس نی است که مرتکو پیش خدا ارزش زیاد زنها کم است. بالادستی در ازی سنس که پروردگار عالم مردها را چیکار کرده؟ سرپرستی زنها و سرپرستی خانواده تیار کرده. پروردگار عالم مرد را پرپزلی میرنگه. لہذا مرد همیشه ما احساس قدرت و احساس بالادستی و سرپرستی داشته باشه. اما اگر امی زن باید چیکار کنه؟ امی کوالیتی مرد مد نظر نگیره. مرد را باید به عزت کنه، مرد را باید خشین انداز و بد انداز و انداز به عزتی و بد اخلاقی باید کدی مرد گپ بزنه و مرد احساس کنه که امی حیثیت مرد درو زیر پای مشنه، دیگه او زندگی شیرنی شی و لذت ختم مشنه، شیرنی و لذت ختم مشنه. ممکنه من زن و مرد در مختلف ایشوز و در مختلف تاپیکا اختلاف نظر باشه، اختلاف سلیقه باشه. خب معنی از اونیه که اختلاف سلیقه رو کد بد اخلاقی حل کنی، زن کد بدتمیزی و امین البته مرد هم میرنگه که مرد هم حق نداره که زن بدتمیزی کنه. اما زن اگر کار کنه چیکار مشنه؟ این احساس قدرت و سرپرستی مرد را ضربه میزنه. این هم منی خانه نتیجه خور نشان میده و هم از بعد منی اجتماع این مثلا نتیجه خور نشان میده که مرد وقتی احساسی کمزوری کنه اما حیثیت سرپرستیش از بین بره چیکار میشه؟ ضربه مخره زندگی. منی از لحاظ نفسیاتی این مرد ممکنه ضربه بینگرنه، از لحاظ نفسیاتی ضربه بینگرنه. از لحاظ نفسیاتی اگر مرد ضربه دید ممکنه معاشره که است باید چیکار کنه؟ هم نظام شرکت با هم بزنه. لذا خصوصا خواهرها و مادرها خانوما از این اولا متوجه بشه که هم احساس قدرت و سرپرستی مرد را یگورنگا ضربه نزنه، خصوصا پیش اولادها، چون اولادها شعوری طور پر بعضی چیزا رو ممکنه نفهمه اما لا شعوری طور پر مفهمه. امی که اگر یک اولاد بینگرنه که من خانه مادرشی پدرشی را به عزت منه، مادرشی کت پدرشی به احترامی منه، ای اتوماتیک بعضی از نقایص نفسیاتی را من اولاد ایجاد منه. بعضی از نقایص آقای پناهیان خمیشه اونا یک دفعه نقل مکده مگه یک مادر پیش از مامد مگه مر گفت خودی مادر بسیار محجبه، بسیار دیندار، نمازخوان، اهل نماز و اهل گفت اجاقا ما بسیار خانواده مذهبی هسته اما دختر ما حجاب نمونه.
هر کار من دختر ما حجاب نمونه. اجاقا مگه بیرال ما میتر مختلف موضوعات و مختلف پهلوهای از این مسئله را مد نظر اشتم که شپرسان کدم که آیا این ترخونی است که تو پدری از دختر را روی برش به احترامی منی؟ گفتان اجاقا ما مونم دیگه بعض اوقات وسیله دم سر میزنه مونه انسان. مگه اجاقا گفت این مسئله را باید تو برطرف کنی. مگه زن گفت او دزو چی کار داره؟ ما اگر کت پدر از به احترامی اون ده حجاب از چی کار داره؟ اجاقا گفت مو خنده کار داره. خلاصه اگر تو امیر رویه را کت پدر از جاری اشتی ای بله نفسیات از اثر منه، بله تربیت از اثر منه. اجاقا مگه زن رفت د دل خدا چی گفت نگفت که علی یا تو خاص پیش شروع کرده. خلاصه مگه چند سال بعد یک روزی مگه باز می زن پیش ما مگه پرسان کردم چطور وضعیت حجاب دختر تو خوب شده نشده؟ گفت نه نشده. مگه ما پرسان کردم روشی برخورد کد پدر از تو اصلاح کردی یا نکردی؟ مگه نه ما اصلاح نکردم قصیش نشدم. بس مگه اجاقا مگه ما گفتم بیرال ای د به حجابی مبتلا شده از دختر ذمہ دار تو هم هستی. اگر گناه رمونه تو هم برابر کا شریک هستی، چون فهمیدی که باید کار نکنی یا فلان کار باید انجام بدی اما چی کار کردی؟ کوتاهی کردی. کوتاه پس اینی قدر اثر داره. یک چیزی که اسلام می رو ونی زندگی از میله گفتم رابطه های زو تا آخر زندگی انسان است. گفتم یک کاری که انسان مونه اولاد ریزه دختر ریزه مادر کت پدر بدتمیزی مونه. خب ای اولاد آلیگو شاخودون بر نمونه اما نتیجه زی کارهای ازی مادر پدر کی فهمیده مشنه؟ 20 سال بعد فهمیده مشنه وقتی دختر کلان مشنه. وقتی دختر کلان مشنه. لذا واقعا چقدر ظرافت ها داره، چقدر واقعا نکته ها است که بچکشا و دخترها در رشته ازدواج منسلک مشنه اما مادر پدرها این نکته را متذکر نمشنه، این نکته ها را یاد نمیده. یک مادر اولاد خور یاد میده از ارسیش پیش یک سال پیش ترینینگ ازو شروع مشنه که چیکار کو؟ آلو خوب پخته کو، بینڈی خوب پخته کو، گاجر خوب پخته کو، گوشت خوب پخته کو، بریانی خوب پخته کو، تمام از این چیزها را یاد میده اما این نکات اصلی را یاد نمیده. باور کنم این دختر اگر خوب آلو پخته کدو یاد نداشته باشه ام دیو کی بزنه تو خو مخ پخته مونه اما اگر این نکته ها را یاد داشته باشه کدام زی آلوی خراب خو کدام زی آلوی در خورده این زندگیش لذت بخش است. اما اگر این اسکیلز را یاد نداشتی دختر بهترین آلوی دنیا را پخته کنه بازم زندگیش چیه؟ زار مشنه. چون زندگی را آلو، گوشت، ٹماٹر، بادرینگ، بریانی اینا شیرین نمونه. زندگی را اینی نکته ها شیرین مونه. اینی چیزها ما زندگی را لذت بخش مونه و شیرین مونه. لازم مادر پدر واقعا متوجه بشه زی والا ما خود دل ما میخواه حالا اگر مؤمنین ساتھ دیده واقعا ما میگم باید اگر دا کویتا دمزی حد مو بیتنی تمام علما جمع شونه عهد کنه هر کسی که امات پیش یک عالم بیا نکاح بخوان یا عالم بگه ما تا وقت نکاح نمیخوان تا که بچه و دختر رفته یک کلاس ازدواج را نگرفته تا که یک سرتیفیکیت کلاس نداشته باشه که یاردو رفته مهارت ها را یاد گرفته اسکیلز را یاد گرفته مو نکاح نمیخوانی. باور کن بسیار وضعیت ازدواج ها بهتر میشنه. چرا بسیار از مسائل که من ازدواج پیدا میشنه از خاطر جهالت است. بچه دیندار دختر دیندار است لیکن چون جاهل است نسبت به خصوصیات و کوالیتیز یک دیگه خوب بسیار مسائل پیدا میشن. دیگر واقعا علما ساتھ بیده این صرف د نمزی موضوع میتونی معاشره بسیار طرف بهتری بوده بسیار منشی خوبصورتی بایری که بای بگم نکاح نمیخوان تا که بچه و دختر سرتیفیکیتی اینزی کلاس را نداشته باشه. اینی کلاس تا که پاس نکده مو نکاح نمیخوان. خودون چخ نمیتونه مجبور میشنه باید چیه بایم کلاس را که یک هفته زیاد هم نیست 7 گنٹه 5 گنٹه زیاد نمیلگه. مثلا مو داشاو من داشاو 10 گنٹه دیگر شاو 1 گنٹه است از 10 گنٹه زیاد نی. اگر یک بچه و دختر باید 10 گنٹه از ازدواج خو پیش وقت بیده که 10 گنٹه بچه و دختر مورد خریداری د تیار شدو د میکاپ د کالا خوش کدو منیز نه ضایع نه که یک ذره ارزش نداره برای بعد از ازدواج. تو خود شاهزاده یمن تیار کنی میکاپ کنی فیشل کنی بچه داماد بایمی در خلاصه بسیار زیاد شاهکار تیار شده باید اما اگر کوالیتی زبالت نباشه فوتوهای خوشنمایی میشنه زندگی خوشنمایی نمیشنه. این دختر میکاپ کنه تلای دو جهان را ببشه فوتویش ممکنه خوشنما به واهوای مردم ممکنه بر کنه اما زندگیشی خوبصورت نمیشنه. زندگی در ذریعه چی خوبصورت میشنه؟ زندگی در ذریعه رعایت این نکات خوبصورت میشنه. باور که مادر پدر ام
ضروریات زندگی را بیسیک ضروریات زندگی را بچه و دختر را پورا کنه، زیاد خرچه ولی زنا نکنه، زیاد خرچه ولی طلا ولی سامان ولی زی چیزا نکنه، زیاد خرچه و زیاد کوشش برای تربیت یا زیاردو شونه، زیاد کوشش برای تعلیم یا زیاردو در میدانی ازدواج شونه، باور کن زندگی شی خوبصورت مشنا. اما متاسفانه خدا خبرمو کای گوش کنی گوا گفته زو بنده خدا مگه گوا بسیار خوب گوا بود، اما در میدان عمل و گوا آثارش معلوم نمیده دیگه. خدا ان شاء الله مور توفیق بده که گوا آثارش من زندگی از ما هم معلوم بده. یک مختصر ذکر توسل کده اهل بیت علیهم السلام و زحمت های شما را تمام منم. مشاو دست توسل دراز منی طرف علی اصغر حسین. اولی اصغر کی شهادتی حضرت علی اصغر الله اکبر عجیب واقعا. چقدر لاش ها بال کرد امام حسین علیه السلام، لاش علی اکبر را بال کرد، گریه امام حسین را بور کرد. گریه د آواز بلند ولی لاش علی اکبر علیه السلام امام حسین علیه السلام کو د آواز بلند گریه کرد. دیشو خواندم خدمت شما د آواز بلند امام حسین علیه السلام گریه کرد. این قدر ناراحت کرد امام حسین علیه السلام. اما باوجود از د موقع شهادتی حضرت علی اکبر از آسمان آواز نمد تسلی داده نشد امام حسین علیه السلام. د موقع شهادت علی اصغر از آسمان آواز مایا ای حسین صبر کو، ای حسین موتور تسلیت مگی. چقدر سخت تیر شده باشه شهادت علی اصغر بر امام حسین علیه السلام که نداه الهی مایا از آسمان آواز مایا ای حسین شهادت علی اصغر مو تسلیت ارزمنی راوی مگه وقت که امام حسین علیه السلام دیگه تنها مندک دیگه یک آواز بلند کرد، یک صدا بلند کرد، هل من ناصر ینصرنی هل من ذاب یذب عن حرم رسول الله. آیا ایگو کس است بای کد حسین مدد کنه نامی و ناصر حسین تیار شونه. آیا ایگو کس است بای از حرم رسول خدا محافظت کنه. مگه اینجی بی بیا گرد امام حسین جمع مشنه. بی بی مگه مولا جان چی دور غربتم ده و زمان غربتم ده که اچ کس نی بای کد حسین مدد کنه. اما دازی دوران علی اصغر منه گهواره بیتاب مشنه میخواید زبانی بی زبانی خبگه مولا واقع ای پدر جان حسین جان علی اصغر میخواید بای تر مدد کنه. علی اصغر رمیره د دستا امام حسین علیه السلام. امام حسین چی میگرنه؟ امام حسین میگرنه دیگه علی اصغر طاقت شور خوردور نداره. علی اصغر قدر تشناست که اگر یک لحظه دیگه علی اصغر راو داده نشناست تشنگی شهید مشنه. علی اصغر از تشنگی شهید مشنا مای علی اصغر مگه یک حرکتی علی اصغر تاریخ نقل کرده. مگه علی اصغر می قدر طاقت داشته فقط لبهایش استه استه واز بند شده دیگه لبهای خور گریه نمیته نیست لبدان خرواز نمی فقط لبهایش آهسته آهسته واز بند شده. امام حسین مای علی اصغر روی بروی لشکر دشمن بلند مونه. مگه اشقیا اگر دشمنی دارین کد حسین دارین این ششماه حسین چی قصور کده کیر سزا میده باید یک راو بدید که اگر راو ندادین از بیاوی و تشنگی شهید مشنا. اما عمر سعد کیر کوئی منا عمر سعد هرملا را کوئی منا هرملا بیاکاری علی اصغر تمام हरमला ब्याकारी अली असगर तमाम को हरमला माया तीर से शोबर मने कमान मेला माया निशाने गुलूनी अली असगर मिगरा अम्मा तीर कमान रबाल मन वक्त की निशाने मिगरा तीर कमान र वापस तामना दुइमना दफा निशाने मिगरा दुइमना दफा तीर कमान र तामना उमर साद पुरसान आई शिम आई हरमला कारी अली असगर चर तमाम नमने हरमला मगा हर वक्त की निशाने गुलूनी अली असगर मिगरा या बीबी दान खैमा इस्तादा طرفی علی اصغر ده حسرت توغ منا نگاه های ازو بی بی دل مرشور میده اما سیم ندفعی تیر بلند مشنا تیر از کمان رها مشنا مایا علی اصغر را گلونچی از گوش تا گوش می بر روایت مگه وقتی که علی اصغر سرستان جدا مشنا مگه رنگ امام حسین تغییر منا طرفی آسمان توغ منا خدایا خود تو گواه بشو مصیبتی علی اصغر برای حسین بسیار سخت است اما چون تو توغ منی خدایا ای مصیبت آسان
راوی مگا دیدم امام حسین علیہ السلام لاش علی اکبر زیر یا بای خوش کدا گس گرمی بچاو بشی لاش علی اصغر اما طرف خیمها اینجی مادر علی اصغر منتظره کہ علی حسین بردا علی اصغر را سیراب کنا اما خبر ندرا حرملا برای ہمیشہ علی اصغر را سیراب کنا دیگه علی اصغر احساس تشنگی نمنا امام حسین مگا مایا علی اصغر را پس پشت خیمها مایا یک شقی ترین و سنگ دل ترین آدم را مختار گیر من پیش مختار میرا مگا یزیدی یک سنگ دل ترین آدم های یزید بود که در میدان کربلا حاضر بود مختار شپرسان من ای سنگ دل ترین آدم آیا یگو مرحله بود که تو برای حسین دل تو سوخته باشه دل تو ناراحت شده باشه این مگانی یک جای بود ما دل ما برای حسین کباب شد او کدام جای بود مگا وقتی حسین لاش علی اصغر را پس خیمه ها مگا تلوار خربول که تلوار بله علی اصغر خبر جور که مگا وقتی ما حالت حسین را دیدو دیگه قلب بیتا اجرکم الله دیگه قلب بیتاب مشنا اما من شامی غریبا وقتی بی بی زینب مایم گولا تار جمنا آواز یک گریه رمیشنوا یک گریه آوازی گریه از پس پشت خیمه ها مایا بی بی زینب مایا منگر نمادری علی اصغر پس پشت خیمه ها گریه منا بی بی چی منی پس پشت خیمه ها بی بی رباب مگا علی آوازات شده ما دیدم حسین علی اصغر را پس خیمه ها ما اولغم که علی اصغر را سهراب کنو اما هر چی بگشتم علی ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. خدای به حق محمد و آل محمد اسلام و مسلمین و تشیع سر بلند بفرما، کفر کفار و منافقین و تکفیریت را نیست و نابود بفرما، با آمادگی از مد ظهور امام الزمان علیه السلام تعجیل بفرما، اتفاق و اتحاد را منی مومنین روز افزون بگردان، مومنین و مومنات ذوی حقوق از ملتمسین دعا جمع حاضر بانیان مجلس هرچه مشکلات و گرفتاری در برطرف بفرما، هرچه حاجات در برآورده خیر بفرما، هرچی مریضی در مخصوصا مریض و مریضه های مورد نظر شفای عاجل و کاملتا بفرما، ای قلیل عبادت ها و توسلات را تمام از ما به حسن وجه قبول بفرما، ثواب از این مجالس در مرحومین از ما برسان، مرحومین از مرکز اهل بیت محشور بفرما، داخل برای تمام مرحومین جمع حاضر، مرحومین مؤمنین مؤمنات، علماء شهداء و رفا، رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات.